دنیا برای مردم، علی دنیای منه. دنیا برای مردم، علی دنیای منه. دنیا نداره جایی توی دنیای علی. حتی تو بهشتم باشم وسط نعمتها، افطار میکنم قطعا با نون و خرمای علی. قیام کن و قعود کن، نهج البلاغه‌شو بخون، به دنیای علی ورود کن. با مولا عجین باش، با یاری علی تو زمره خطبه متقین باش. ای ماشاءالله ماشاءالله، بلاغتو ببین ماشاءالله ماشاءالله، فصاحتو ببین ماشاءالله. حتی شمعه تو خونشم جداست از بیت المال. ماشاءالله عدالتو ببین ماشاءالله ماشاءالله. علی ماشاءالله ماشاءالله، علی ماشاءالله ماشاءالله، علی ماشاءالله. قطعاً اخل قرآنه وقتی معجز از همش. مولا هویت داده به زبان عربی، جمع ضربات مولا شد فنون رزمی و جمع کلمات مولا شد فنون ادبی. کلامش عجیبه، نهج البلاغه افسوس مثل خود علی غریبه. کلید بهشته، فرمان نامه ای که به مالک اشتر علی نوشته. ای غوغا کرده با اون تیغ دو دم، غوغا کرده مقابل ستم، غوغا کرده. طبق تاریخ علی که نقطه بسم الله، با خطبه بدون نقطه هم غوغا کرده علی، غوغا کرده علی، غوغا کرده علی، غوغا کرده. ای کاش سلونی میگفت دوباره رو منبرش، تا من میپرسیدم که قبر فاطمه کجاست. ای کاش میپرسیدم ازش مرگ من کی میرسه. مولا پاسخم رو میداد اجل تو کربلاست، بدون که همیشه نهج البلاغه میتونه گره گشای زندگی چه. یه نظمه که نصره، نهج البلاغه قانون اساسی امام عصره. برمیگرده عدالت علی، برمیگرده آخر دنیا به دولت علی برمیگرده. میدونم که فدک یه روزی به نسل زهرا برمیگرده، تو رجعت علی برمیگرده تو رجعت علی برمیگرده علی، برمیگرده
علی برمیگرده، برمیگرده، علی برمیگرده.